سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. این اولین ویدیوی من بعد از مدت هاست توی دکور جدید، توی سال جدید. امیدوارم که سال خوبی برای هممون باشه و بتونم ویدیوهای خیلی خوبی رو براتون تولید بکنم با شفافیت و صداقتی که امیدوارم توی همین ویدیوهامون اتفاق بیفته. نکته اینجاست که امروز به گوشی پوکو X4 Pro میپردازم، گوشی که تقریبا 2 ماه پیش معرفی شده و یه دیزاین خیلی متفاوت نسبت به نسل قبلی، یعنی گوشی پوکو X3 Pro داشته. کلا تفاوت داره توی زمینه‌های مختلف که حالا در ادامه قراره به اونا بپردازم. نکته‌ای که وجود داره اینه که قیمتش 7,900,000 تومانه در زمانی که من دارم این ویدیو رو رکورد می‌کنم، یعنی فروردین ماه سال 1401. توی همین بازه قیمتی چند تا گزینه دیگه هم براتون وجود داره. یکی گوشی ردمی نوت 10 پرو، یکی گوشی سامسونگ گلکسی A52، گوشی بعدی ریلمی 8 پرو و البته میتونید از همین برند پوکو گوشی پوکو F3 رو برید سراغش. یه چیپست خیلی فوق العاده داره و میتونه انتخاب خیلی خوب براتون باشه. خب از طراحی اون شروع میکنم و اولین چیزی که با برداشتن این گوشی، اولین حسی که بهتون منتقل میشه اینه که چقدر این گوشی ساخت خوبی داره و در مقایسه با نسل قبلی که پنل پشتیش از جنس پلاستیک بود، این گوشی پنلش از جنس شیشه است، فریم دوباره پلاستیکیه. ولی خب همین تغییر متریال پنل پشتی این حس رو منتقل میکنه که چقدر این گوشی خوش‌دست و زیباست. مقدارم وزنش تغییر کرده، 205 گرمه، ولی خب همچنان خوش‌دست. لبه‌های کناریش هم شبیه آیفون 12 و آیفون 13 شده، یعنی حالت صافی داره که حالا ممکنه برای بعضی خوشایند باشه. سمت راست پاور باتن رو داریم، همراه دکمه برای کم و زیاد کردن صدا. بالا جک هدفون رو داریم، پایینم پورت USB تایپ C قرار گرفته، به همراه درگاهی برای قرار دادن 2 تا سیم کارت، یا اینکه به جای یکی از اون سیم کارت‌ها بخواید از مموری میکرو SD استفاده بکنید. در مورد طراحیش باید بهتون بگم که خیلی شبیه سری M شده در کمال تعجب، یعنی پشتش این برآمدگی سیاهی که می‌بینید خیلی شبیه گوشی پوکو M3 و M4 که خب اینم نکته‌ای که باید بهش توجه بکنید. و البته مشخصات سخت افزاری اون به شدت شبیه گوشی ردمی نوت 11 پرو، یعنی اگر پنل‌های پشتیشون رو بذاریم کنار که یه مقدار با هم متفاوتن، مشخصات سخت افزاریشون به شدت به هم دیگه شبیه و اینم یه ذره عجیبه دیگه، چون هر دوی این برندها یعنی ردمی و پوکو زیر مجموعه شیائومی هستن، احتمالاً به خاطر همون این اتفاق افتاده. خب گوشی پوکو X4 Pro توی 3 تا رنگ عرضه میشه، مشکی، آبی و زرد. اینی که اینجا دست من زرد یه حالت لیزری هم داره که وقتی میچرخونیدش تغییر میکنه که حالا اینم ممکنه برای جوونا یه مقدار جذاب باشه. در مورد سنسور اثر انگشتش هم باید بهتون بگم که سرعت بسیار بالایی داره و به محض اینکه انگشتتون رو لمس میکنه سریع گوشی رو آنلاک میکنه و میتونید روش حساب باز بکنید. خیلی مشخصه که پوکو تصمیم گرفته که بیاد و اون سنتی که قبلا یه سری گوشی میان رده با چیپست بسیار فوق العاده رو عرضه میکرده رو تغییر بده. الان شاهد گوشی‌های میان رده هستیم که چیپست نه فوق العاده بلکه خوبی دارن. این گوشی هم چیپستش کوالکام اسنپدراگون 695 5G، چیپست بسیار خوبیه، میتونید کارهای مختلف رو به راحتی باش انجام بدید. اما وقتی اون رو با نسل قبلی مقایسه میکنید، یعنی پوکو X3 Pro، چیپست کوالکام اسنپدراگون 860 توی اون استفاده شده، یا حتی گوشی پوکو F3 که چیپست کوالکام اسنپدراگون 870 رو داره و هر دوی این چیپست ها نسبت به 695 استفاده شده توی پوکو X4 عملکرد بهتری رو دارن. پوکو یه قدم عقب‌تر اومده توی زمینه انتخاب کردن چیپست و این گوشی عملکرد پردازشی ضعیف‌تری رو نسبت به اون دوتا داره. این خیلی نکته مهمیه و سوال اینجاست که آیا این انتخاب خیلی تاثیرگذاره یا نه؟ هم آره هم نه. اگه خیلی گیمینگ رو به صورت حرفه‌ای پیش میبرید ممکنه که بعضی جاها تو ذوقتون بخوره، ولی نه اگر خیلی نمیخواید حرفه‌ای باش بازی بکنید مطمئن باشید که این گوشی کم نمیاره و قدرت پردازشیش کاملا جوابگوی نیازهاتون خواهد بود. من بازی کال آف دیوتی روش نصب کردم، بدون هیچ مشکلی اجرا شد و اون ستینگ گرافیکیش رو روی بالاترین حالت ممکن گذاشتم و خیلی روون و راحت اجرا کرد و مشکلی نداشت. به خاطر سیستم خنک کننده مایعی که توی این گوشی وجود داره، اون قدری که بخواد اذیتتون بکنه گرم نمیکنه و میتونید تجربه نسبتا لذت بخش رو از بازی کردن باهاش داشته باشید. چرا پوکو همچین کاری کرده؟ به خاطر اینکه می‌خواسته گوشی رو عرضه بکنه که توی زمین‌های مختلف بتونه یه حرفی برای گفتن داشته باشه. یعنی چی؟ یعنی اومده از یه صفحه نمایش امولد به جای یه صفحه نمایش IPS LCD توی این گوشی استفاده کرده که همین موضوع میتونه کمک بکنه که تجربه بهتری رو از کار کردن با اون داشته باشید، یا حتی
دوربینایی که رزولوشن بالاتر دارن که حالا توی بخش دوربین قراره بیشتر به اونا بپردازن. این گوشی با اندروید 11 و میوآی 13 عرضه میشه در کمال تعجب، چون 2 ماه پیش معرفی شده و انتظار میرفت که اندروید 12 روی اون نصب شده باشه به صورت پیش‌فرض، ولی خب این اتفاق نیفتاد و امیدوارم که آپدیتی براش عرضه بشه که بتونه این اندروید جدید رو هم روی این گوشی داشته باشیم. درباره انتخاباتون برای خرید این گوشی هم باید بهتون بگم که 3 تا ظرفیت 64 128 و 256 گیگابایتی رو دارید به همراه 2 تا انتخاب برای رم که 6 و 8 گیگابایت. پیشنهاد من اینه که اگر خیلی قراره از این گوشی کار بکشید برید سراغ ورژن 8 گیگابایتی که خب خیلی راحت‌تر میتونید نرم افزارهای نسبتا سنگین رو باهاش پیش ببرید یا حتی مولتی تاسکینگ رو بتونید روش داشته باشید که البته این موضوع روی رم 6 گیگابایتی هم اوکیه و خیلی اذیتتون نمیکنه این ماجرا. یه نکته‌ای هم می‌خواستم بهش اشاره بکنم و اون این که این گوشی یه مقدار لگ داره، نه همیشه، مخصوصا موقعی که ریبوت میکنید، ریستارت میکنید یا گوشی رو روشن میکنید یه مقدار طول میکشه تا گوشی به اون حالت نرم و روونی که ازش انتظار داریم برسه. حالا امیدوارم که با آپدیت این موضوع هم حل بشه، ولی خب این اتفاقیه که حداقل توی این گوشی که دست من داره میفته و می‌خواستم بهتون اطلاع بدم، ولی فکر میکنم با توجه به سخت افزاری که داره این موضوع حل بشه. میرسم به صفحه نمایشی که پوکو برای X4 Pro در نظر گرفته. صفحه نمایش 6.67 اینچی که رفرش ریت 120 هرتزی داره، خیلی سریع، خیلی نرم و روونه، رنگ‌های بسیار قدرتمند داره، سیاه‌ها به شدت توش عمیقن به خاطر اینکه صفحه نمایش اولد داره، خیلی تماشای فیلم و عکس و این ماجرا توش لذت بخشه، مخصوصا اگر این موضوع رو در نظر بگیرید با اون اسپیکر استریویی که برای این گوشی در نظر گرفته شده خیلی لذت بخش میکنه تماشای فیلم رو تو این گوشی، که البته اگه دوست داشتید جزئیات بیشتری توی صدا داشته باشید میتونید از همین جک 3.5 میلیمتری که براش در نظر گرفته شده استفاده بکنید. روشنایی صفحه نمایش اونم تا 1200 نیت افزایش پیدا میکنه، بنابراین جایی که نور خورشید زیاده نگرانی رو نخواهید داشت و به راحتی میتونید اطلاعاتی که روی صفحه نمایش وجود داره رو ببینید. میرسم به باتری این گوشی، باتری 5000 میلی آمپر ساعتی که خب ظرفیت بالایی رو داره، یه روز کامل باهاتون همراهی میکنه و اگه عادلانه ازش استفاده بکنید حتی بیشتر از یه روز میتونید ازش کار بکشید. نکته هیجان انگیز در مورد این گوشی اینه که اگه اونو بخواید مجدد شارژ بکنید 0 تا 100% توی 41 دقیقه اتفاق میفته که به نظر من فوق العاده است به وسیله شارژر 67 واتی که توی جعبه وجود داره، اتفاقی که این روزا یه مقدار نادر دیدنش. حتی گوشی‌های میان ردم اومدن و شارژر رو از توی جعبه‌هاشون حذف کردن مثل گوشی‌های جدید سامسونگ، که خب این خیلی جالبه که میتونید انقدر سریع با شارژری که توی جعبه همین گوشی وجود داره این گوشی رو شارژ بکنید. درباره دوربینای این گوشی باید بهتون بگم که یه چینش سه‌گانه رو داریم، از ضعیف‌ترین اون شروع می‌کنم. یه دوربین 2 مگاپیکسلی برای عکاسی ماکرو که توی منوی مور قرار نگرفته و توی همون منوی فوتو اگر اون دکمه همبرگری رو بزنید میتونید بهش دسترسی پیدا کنید و کیفیت عکسی که بهتون میده خیلی جالب نیستش. دوربین بعدی دوربین اولترا واید 8 مگاپیکسلیه که میتونید عکسای قابل قبولی رو باهاش ثبت بکنید. و نکته مثبت در مورد اون اینه که رنگ ها و وایت بالانسش در مقایسه با دوربین اصلی خیلی متفاوت نیست و وقتی که دوربینا رو سوئیچ میکنید خیلی توی ذوقتون نمیزنه این ماجرا. و البته دوربین اصلی 108 مگاپیکسلی که خب به صورت پیش‌فرض میاد از تکنولوژی پیکسل بینینگ استفاده میکنه و عکسایی با رزولوشن 12 مگاپیکسل بهتون میده. عکسای خوبیه، ولی خب اگر جزئیات بیشتری توی عکس ها نیاز داشتید میتونید سوئیچ بکنید روی اون حالت 108 مگاپیکسلی که عکسایی با رزولوشن بالاتر رو ثبت بکنید. انصافا هم کیفیت بالایی داره و رنگ ها رو خیلی زنده میتونه براتون ثبت بکنه. و دوربین سلفی 16 مگاپیکسلی اون که کیفیت قابل قبولی داره. و اتفاق منفی که در مورد این گوشی وجود داره اینه که پوکو X4 Pro نمیتونه با رزولوشن 4K تصویربرداری بکنه و این واقعا ناامید کننده است، چون توی نسل قبلی ما داشتیم، یعنی پوکو X3 Pro میتونه این کار رو براتون انجام بده و این برمیگرده به همون انتخاب چیپستی که قبلتر بهش اشاره کردم. یعنی شما اگر برید دیتا شیت دو تا چیپست کوالکام اسنپ دراگون 695 و 860 رو ببینید اونجا متوجه میشید که اصلا توانایی پردازش تصویر و رزولوشن 4K توی این چیپست وجود نداره.
ولی خب از اون ور ماجرا میتونید استابیلایزیشن الکترونیکی روی دوربین اصلی داشته باشید و تصویرای نسبتا نرم و روونی رو با رزولوشن فول اچ دی باهاش ثبت بکنید. خب در نهایت باید بهتون بگم که به نظر من گوشی پوکو X4 پرو واقعا گوشی خوبیه و میتونه نیازهاتون رو برآورده بکنه. توی گوشی‌های میان رده که خیلی انتخاب‌ها فشردن و کلی انتخاب دارین، گوشیه که حتما باید بهش فکر بکنید و یه نگاهی بهش بندازید، شاید با نیازهای شما سازگار باشه. اگر نمیخواید گیمینگ رو به صورت حرفه‌ای پیش ببرید یا با رابط کاربری شیائومی اوکی هستید، من این گوشی رو بهتون پیشنهاد میکنم. خیلی ممنونم که این ویدیو رو تا انتها تماشا کردید. توی کامنت ها بنویسید که نظر شما در مورد گوشی پوکو X4 پرو چیه. اگر این ویدیو از طریق پلتفرم یوتیوب تماشا میکنید، حتما این کانال رو سابسکرایب بکنید، اون زنگوله کناری رو هم بزنید. یادتون باشه که توی کانال یوتیوب ما میتونید ویدیوها رو با کیفیت 4K ببینید. خیلی ممنونم که کامنت میذارید، نظر میدید و امیدوارم که این اتفاق یه روند ادامه دار باشه. مرسی.